احساسی که ممکنه هر لحظه خودمون هم داشته باشیم میخواییم یک کاری بکنیم دیگری نمیخواد، یه حس خیلی بدی به آدم میده که یه چیزی که من میخوام خواسته منو نمیبینی و همش هی داری منو ایگنور میکنی، فکر میکنی من نمیفهمم وقتی من در موردش صحبت میکنم، حالا ببینیم چی میشه. اوکی من میرم براش، اما زهر مارم شد تا رسیدم بهش. خودش یه درس بزرگی برای ما که همینجوری کنیم بچه‌هامون دریابیم خواسته ای که خودمون میخوایم و نمیتونیم تلقین کنیم به بچه‌هامون، چون متاسفانه خیلی از بچه‌ها با لجبازی و یا با ترس، با لجبازی باشه هر چی تو بخوای میخونم اونجوری میرن، یا با ترس و وحشت اینکه ناراحت نشی میرن، ولی نمیتونن موفق باشن چون علاقه به اون رشته ندارن. خیلی آنفره که این همه زمان من بذارم برای رشته‌ای که علاقه بهش ندارم، رشته ای که به من تحمیل شده و حالا ما متاسفانه تو ایران هم همینطوره، رشته ای که لیاقتش طرف و دوست داره نمیتونه بره، رشته ای که قبول شده میره که فقط بره دانشگاه یا از اون خونه فرار کنه بهانه ای داشته باشه، یا اینکه لااقل یه تخصصی داشته باشه یا یه مدرکی داشته باشه. ولی ما چقدر تو ایران داریم که اصلا رشته ای که دوست دارن قبول نشدن و نرفتن، رفتن وز شدن به رشته هایی که اصلا علاقه نداشتن. اینا جنایت خانه و سیستم و اجتماعه. در صورت که اینجا ما میبینیم از کودکی حواسشون به بچه ها هست که به چی علاقه منده، به پدر مادرها میگن بچه تو به این علاقه منده، به این علاقه رو داره. ولی ای داد و بیداد، ای حوار به دنیای جهان سوم که اهمیت داده میشه.